در جاهای مختلف، در خانواده، در محیط کار، در بیرون با افرادی روبرو میشیم که میگن خیلی مشکل دارم، خیلی ناراحتم. شاید بعضی وقت تا خودنا متوجه نشن چرا این مشکل یا این ناراحتی که این فرد از صحبت میکنه از کجا ناشی میشه. من شرمیل هاشمی هستم. امروز به مؤسسه اپسو آمدم تا با شعیب سالنگی، مشاور و روانشناس و همچنان مشاور روانی و اجتماعی، در مورد این مشکلات صحبت کنیم که از کجا ناشی میشه و چگونه میشه که در مراحل اولیه مدیریتش کنیم. شعیب، تشکر از وقتی که برام دادی. امروز سوالات زیادی دارم از تو. خودت میدونی که سالهاست با گروه‌های مختلف کار میکنیم، هم خودت. امروز قرار شد با هم صحبت کنیم در این باره. معمولا این همه مشکلات و ناراحتی افراد، چه در سطح خانواده چه در محیط، از چه ناشی میشه از دید روانشناسی خودت؟ درود حضور شما و حضور همه بیننده های عزیز. خوشحال هستم که اینجا حضور دارین. خلاصه اگر براتون بگویم، اون قسمی که شما گفتین مشکلات وجود داره و همچنان افراد نمیتونن با یکدیگه خود کنار بیاین، از لحاظ علمی میتونم دو نکته را در اینجا اشاره بکنم، یعنی وجود اختلاف و وجود تعارض هست. البته بیم فرقش را هم بگویم خیلی خوبتر میشه. اختلاف یک چیز طبیعی هست، یعنی حتی باعث رشد میشه، چی در خانواده باشه، چی در اجتماع باشه، در هر جای وجود داره و در همه جا وجود داره. ولی فراموش نکنیم زمانی که ما نمیتونیم اختلافات را مدیریت بکنیم، همین تفاوت ها در اهداف و یا همچنان در خواست ها بزرگتر میشه و اهداف افراد با هم ناسازگار میشه. اینجا است که تعارضات به وجود میاد و همچنان تعارض را ما میتونیم در کاتگوری های مختلف تقسیم بندی بکنیم. یکی تعارض بین فردی هست، یعنی فرد با خودش در تعارض هست، با خودش در کشمکش هست. فرد تعارض داره با افراد دیگه، یعنی تعارض بین فردی، و همچنان تعارض در اجتماع وجود داره. حالا زمانی که ما نمیتونیم امی اختلافات ساده را مدیریت بکنیم و نمیدانیم نحوه ابراز احساسات ما را که این اختلافات منجر شدن، زمانی که بزرگتر میشن نسبت به تعارض، یعنی به تعارض سوق میده و زمانی که تعارضات به وجود آمد ما نمیتونیم روابط خوبتر با یکی دیگه خود داشته باشیم. تا اینجا ما فهمیدیم. شعیب جان تشکر. اول خودم، بقیه هم شاید حتما بیننده ها متوجه شده باشن. مشکلی که ما و شما به صورت عامیانه از او صحبت میکنیم برمیگرده به اختلافاتی که مدیریت نشدن و تبدیل شدن به اعتراض یا تعارض به گفته شعیب جان. از کدوم نقطه دقیقاً ما باید بفهمیم استاپش کنیم؟ یک زنگ خطر بر ما باید روشن بشه که استاپ، اینجا باید مدیریتش کنم که از این بیشتر پیش نره. از کجا باید این متوجه شیم؟ خب در سطح مختلف وجود داره و اصلا چرا ما باید استاپش بکنیم؟ اگر استاپ نشه منجر به گسختگی عاطفی میشه، منجر به جدایی ها میشه، منجر به بحران های بزرگ میشه. حالا چه زمانی ما باید استاپش بکنیم؟ زمانی که ما احساس میکنیم نمیتونیم کنترل بکنیم. زمانی که من احساس میکنم اختلافی که وجود داره، به طور مثال اگر چون امروز برنامه ما روی اختلافات خانوادگی هست، تعارضات خانوادگی هست، اگر روی خانواده بیشتر بحث بکنم، زمانی که من نمیفهمم من حیث یک عضو خانواده یا تواناییش ندارم که کنترل بکنم این تعارضات را، این زمانی هست که من باید مراجعه بکنم برای فرد سوم یا هم خواستار کمک شم. زمانی که من میبینم روابط دیگه بر هم خورده، زمانی که ما نمیتونیم با هم بنشینیم، زمانی که ما نمیتونیم حتی اگر جان هم میشنوم در گوش من مرگ میره، زمانی که من نمیتونم فرد را درست درک بکنم، زمانی که دیگر رابطه مانند سابق نیست، زمانی که من ندارم رابطه سابق خود را با فرزند خود، زمانی که من احساس میکنم فرزندم احساس ناامنی داره در خانواده، زمانی که من احساس میکنم رابطه با در جامعه مشکل داره، زمانی که من احساس میکنم نمیتونم خودم را درک بکنم، تعارضات درونی خود را درک بکنم، این زمانی هست که ما درخواست کمک میکنیم. ما مثلا درخواست مشاوره میکنیم. یعنی چیزی نیست که مثلا اوکی سویچ باشه اما ترن آف، نه. جایی هست که ما زمانی که متوجه شدیم، یعنی خیلی ساده ما در از لحاظ مسلکی روانشناسی بگویم، زمانی که ما متوجه میشیم که مثلا در زندگی روزمره، در زندگی کاری، در زندگی خانوادگی میفهمم که یک چیز درست نیست، یعنی به روال عادی پیش نمیره، جای مشکل داره، این زمانی هست که ما باید کمک بخوایم. خیلی تشکر. اصلا عوامل اصلی رو در چی خلاصه میکنی خودت شعیب جان؟ از تجربه روزانه‌ای که با افراد داری، معمولا روانشناس هستی، با خانواده ها مشاوره میکنی، مخصوصا که از گروه های مختلف در آلمان،
معمولا تا به نظر خودت تا حالا مهمترین عوامل چی بوده در خانواده ها که نتونسته اختلافات کنترل کنه که به اعتراضات کشیده شده؟ یگانه چیزی که بیشتر میتونم بگویم براتون عدم درک است. یا هم خوب است که می نظریه گاتمن را براتون پیشکش بکنم، بزرگترین روانشناس خانواده. میگه زمانی که من با مراجعین خود کار میکردم، کتاب بسیار بزرگی نوشته کرده، در آخر نوشته میکنه میگه خیلی از اختلافات که منجر به تعارضات شده بودن در خانواده از عدم شنیدن یکی دیگر بود. یعنی نتونستن اعضای خانواده یکی دیگر خود را بشنون. فوکس از او بیشتر بالای زوجها هست. حالا اگر در مورد مراجعین خود صحبت بکنم، یا اونم هم شنیدن هدفمند. دقیقاً، یا هم چون ما در آلمان قرار داریم، یک گروه بزرگی که ما رویش کار میکنیم، امروزشان کار میکنیم، مهاجرین هستن، کسایی که با پیشینه مهاجرت اینجا زندگی میکنن و هم حالا مهاجر هستن. خود مهاجرت، زمانی که ما مهاجرت میکنیم، خود مهاجرت یکی از عواملی هست که منجر به اختلافات کوچک میشه و این اختلافات اگر مدیریت نشن بزرگتر شده و نسبت به، یعنی میرن به طرف تعارضات خانوادگی. میتونیم در کل بگیم مثلا اگر بیایم دو تا خانواده رو با هم دیگه مقایسه کنیم، از دید خودت خانواده‌ای که در او پیشینه مهاجرت وجود داشته به عین بقیه شرایطشان همسان بوده، فقط در یکی از این خانواده ها پیشینه مهاجرت وجود داشته، از دید خودت به صورت درصدی اعتراض یا اختلاف بیشتر بوده؟ خوب ببینین، زمانی که ما مهاجرت میکنیم، هر آن منابع حمایتی خود را، خیلی اوقات خانواده، فرهنگ، کشور، دوستا، همش را از دست میدیم. خیلی اوقات از اونها جدا میشیم. از دست دادن اینها نه تنها که شخص یا هم کشور یا هم زبان و فرهنگ هست، بلکه یک منبع بزرگ حمایتی هست. زمانی که ما منبع بزرگ حمایتی خود را از دست دادیم، خود ما را احساس ناتوانی میکنیم، یعنی ما احساس ناتوانی داریم. و همچنان مثلا روانشناسا میگن زمانی که فرد در مرحله شوک فرهنگی هست، یعنی زمانی مهاجرت میکنه مواجه با شوک فرهنگی میشه و در مرحله بعد هانیمون یا ماه حسل در شوک فرهنگی، زمانی که با واقعیت ها مواجه میشه. مثلا آلمان را براتون بگویم، فرد زمانی که با این مسائل کاغذ پرانی و بوروکراتی زمانی که مواجه میشه، فرد نمیتونه زودتر کار پیدا بکنه، فرد مشکل داره در زبان آموختن، مشکل هویتی معمولا خیلی اذیت میکنه. فرد نمیدونه اوکی من چی ارزش هایی را داشتم و اینجا کدام ارزش ها وجود دارن، توتال متفاوت هست. این زمان ها هست که خود مهاجرت از لحاظ علمی ما گفته میتونیم که استرس مهاجرت آنقدر فشار بالای فرد میاره، مثلا سیستم عصبیش را تحریک میکنه. زمانی که تحریک شد اختلافات، اوکی، زمانی که اختلافات مدیریت نشد نسبت به تعارضات هست. و میتونم براتون بگویم که اوکی، خود مهاجرت ما گفته میتونیم که عامل جدی نیست که مثلا تعارض را به وجود بیاره در خانواده ها. اوکی، در همه خانواده ها وجود داره، ولی اگر مدیریت نشه، عدم منابع حمایتی که در مهاجرت وجود داره منجر به این میشه که تعارضات در خانواده به وجود بیاید. و گفتم میتونم چرا، دلیلش چی هست. شما ببینید زمانی که شما مهاجرت میکنین تا زمانی که شما در جامعه ادغام میشین، خیلی زیاد روابط اجتماعیتون وجود نداره، یعنی روابط اجتماعی خیلی محدود دارین. حتی اگر روابط اجتماعی هم دارین سطحی هست و زوجها، مثلا خانم و شوهر، بیشتر متکی به یکدیگر خود هستن. زمانی که نمیتونن استرس هایی که مهاجرت برشان پیشکش میکنه را کنترل بکنن، اینجا اختلافات به وجود میایه و این اختلافات چون در حالت مهاجرت قرار داریم بزرگتر میشه و نسبت به یعنی میره به سمت تعارضات. میشه گفت که افراد، خودم جلوتر یک اشاره داشتی، افراد خیلی از منابع عاطفی خود و روابط اجتماعی خود از دست میدن. به طور مثال اگر بیایم مشخصا در مورد خانواده‌های بزرگ در افغانستان صحبت کنیم، یک فرد به خواهر، مادر، پدر، برادر، حتی همسایه و دوستش وابسته است و اینجا یک بارگی خود در یک تنهایی احساس میکنه که شاید تمام اون عاطفه و کمک و راهنمایی و محبتی که از همه اون افراد میگرفت الان دیگه خلاصه میکنه در یک فرد که مثلا شوهرش است یا خانمش است و این هم شاید همه برآورده نشه این خواهشات یا مثلا عواطفی که او لازم داشته و فکر میکنه کافی نیست و این معمولا بین خانواده چگونه میشه این از طریق گفتگو، طوری که خودت اشاره کردی که بهترین راه حلش است که همدیگر بشنویم، به همدیگر گوش بدیم، حتی فراتر از شنیدن شاید ما بعض وقت بشنویم ولی نخواسته باشیم واقعا گوش بدیم. چگونه میشه با گوش دادن به همدیگر و با احترام به اختلافاتی که خودت اشاره کردی به تعارض نکشانیم؟ خب اگر بخوام کمی بازتر بسازم بحث را،
زمانی که ما مهاجرت کردیم گفته شما امی منابع مایتی خود را هم از دست دادیم. اوکی، استرس ها همچنان وجود داره، فقط منبع مایتی ما یا خانم است یا شوهر است یا متقابل. حالا تغییر نقش ها اینجا به وجود آمد، نیازها متفاوت شد، ارزش ها مثلا تغییر کرد، اختلافات ارزشی هم مثلا اینجا داریم یا هم مثلا تعارضات ارزشی، بله همه اینها وجود داره. زمانی که تعارضات آمد و اختلافات بزرگتر شد نسبت به تعارض، حالا که ما چگونه میتونیم تعارضات را در خانواده مدیریت بکنیم، یک روش خیلی جالبه برای بیننده های عزیز میتونم بگویم، شماره‌وار میگم. اما قسمی که شما گفتین اولین نکته هست که گوش دادن فعال را یاد بگیریم. یکی گوش دادن است، یکی گوش دادن فعال. زمانی که فرد صحبت میکنه واقعا بفهمیم چی میگه، مثلا از انعکاس استفاده بکنیم. زمانی که فرد صحبت میکنه اوکی درک میکنم خیلی ناراحت هستی، بیاین یاد بگیریم در عوض استفاده کردن تو همیشه یا هم مثلا شما، بیاین از من آغاز بکنیم. مثلا ما خیلی راحت گفتم میتونیم من احساس ناراحتی میکنم زمانی که خودت به من ارزش نمیدی. بیاین یاد بگیریم تا اینکه مثلا انگشت ما رو روی شخصیت فرد بگذاریم، بیاین یاد بگیریم روی مسئله بحث بکنیم. مثلا به شکل که بگیم مثال پیش را که مثلا تو بسیار بی‌مسئولیت هستی. نه خیر، میتونیم بگوییم که چی میشه که مثلا در مورد تقسیم مسئولیت ها با هم صحبت بکنیم. اوکی، من امروز فرزندم را کودکستان میبرم، مثلا شما روز بعدیش ببرین، یا هم زمانی که شما مثلا خارج از شهر هستین من این کارا رو انجام میدم، زمانی که شما داخل شهر هستین شما این کارا رو انجام میدین، تقسیم وظایف را صحبت بکنید. و خیلی خیلی هم مثلا مهم هست که بیایم با هم باز بکنیم مسائل را زمانی که ما آماده هستیم. اوکی، اگر اتفاقی افتاده در بیرون، زمانی که من از کار میرم به طرف خانه یا هم در دفتر کاری می اتفاقی افتاده، من کاملا نگران هستم یا هم مثلا عصبانی هستم. زمانی که به خانه میرم و یک مسئله وجود داره، زمانش نیست که مثلا من را باز بکنم. اوکی، میگذاریم زمانی که هر دوی ما راحت هستیم وقت میگذاریم، آمادگی صحبت داریم. بله، زمانی که آمادگی صحبت را داریم بریم با هم روی موضوع صحبت بکنیم و موضوع را باز بکنیم. در مورد شنیدن گفتین، خیلی اتفاق میفته زمانی که افراد مراجعه میکنن بر روانشناس، مثلا در جلسه، چون زمانی که تعارضات وجود داره ابتدا باید جلسات فردی بگیرن، بعدا هم مشاوره خانوادگی اینجا رول خود اجرا میکنه. اونجا گفتم میشه که مثلا در جلسه 3 و 4 خیلی جالب هست، زمانی که موضوع بیان میشه خانم به طرف شوهر میگه یعنی واقعا منظورت این مسئله بود؟ یعنی که تا حالا با هم دیگه با تمام جزئیاتش در مورد مسئله صحبت نکرده بودن و هم دیگه رو درک نکرد. یا هم مثلا شوهر میگه اوه واقعا منظور خودت این مسئله بود، پس چرا تا اینجا کشان؟ یعنی در اصل موضوع مشکلی نیست ولی در نحوه گفتگو یا کمیونیکیشن با هم مشکل داره. میشه گفت که از کمیونیکیشن درست و فعال میشه نام برد. مهارت ارتباطی در حل تعارضات خیلی زیاد مهم هست و درک و همدلی. اوکی، جالب است که مثلا زمانی که اختلافات وجود می داشته باشه و ما اگر نتونیم حلش بکنیم تعارض به میان میایه، یک نکته بارزی وجود داره که هر فرد خودش را دفاعی فکر میکنه. یعنی فکر میکنه اوکی میگه من نباید کم بیایم. دلیلش هم است که درک و همدلی وجود، زمانی که درک و همدلی وجود می داشته باشه مسئله کم آمدن نیست، مسئله حفظ رابطه هست، حفظ آرامش در خانواده هست. اتفاقا این گفتگوی امروز برای من بیننده‌های عزیز بیشتر به مثابه یک جلسه مشاوره هم هست. اگر از خودت شاید جان وقت برای مشاوره می‌خواستم، حالا به من نوبت نمی‌رسید، به این بهانه امروز خیلی چیزا برای خودم روشن شد. اولین نکته که یاد گرفتم خوب است تذکر بدم، اگر می‌خوایم در مورد حل یک مشکل صحبت بکنیم باید آرام صحبت بکنیم. معمولا خودم متوجه شدم بعضی وقت ما می‌خوایم یک مشکل حل کنیم ولی با یک تنشی درباره صحبت می‌کنیم که نحوه صحبت درباره اون مشکل خودش منجر به مشکلات زیادتر دیگه میشه. یافتن وقت مناسب برای صحبت در مورد یک مشکل و استفاده از به گفته شما راه‌های ارتباطی درست. خیلی تشکر. از این ویدیوها بیشتر از این بعد با هم درست می‌گیریم. من به مسابقه جلسات مشاوره از شما استفاده می‌کنم. شعیب جان، دقیقاً این وقتیه که باید رسید به داد کودکان در خانواده که اعتراض به اختلافات به مدیریت نمیشن، به اعتراض تبدیل میشن و اعتراض به اوج خود میرسه و هر یک از مادر پدر فکر میکنه حق با من است و حاضر نیستن طوری که تا حالا صحبت کردیم با آرامش در مورد مشکل صحبت کنن. دیگه واقعاً به داد کودکان رسید. چه اتفاقاتی برای کودکان میفته در همچین شرایطی؟ تشکر که نکته را اشاره کردین. ببینین چرا مهم هست
خانواده اولین پایگاه و منبع حمایتی عاطفی برای کودک هست. اولین منبع ساختار اجتماعی ما هست. زمانی که کودک در اینجا احساس امنیت نمیکنه، زمانی که تعارضات وجود داره، کودک دیگه امنیت روانی خود از خانواده از دست میده. زمانی که امنیت روانی خود از دست داد، کودک یاد میگیره. متاسفانه پدر مادر چی میکنن؟ اوکی، در علاوه از اینکه یاد میگیره، دیگه رفتارم یک کپی میکنه. مثلا به مکتب رفت، اوکی، اگر مادر پدر روی یکی دیگه خود داد میزنن یا هم مثلا نمیتونن مسائل را حل بکنن، به یکی دیگه خود محبت نمیتن، کودک هم یاد میگیره زمانی که به مکتب رفت همین رفتار را داره. و خیلی نکته مهمی وجود داره که اولین تاثیر و بزرگترین تاثیر همچنان کودک میگیره. اگر ما نوجوان داریم در خانواده ما و تعارضات وجود داره، ما نمیتونیم اون محبت کافی را برای نوجوان خود پیشکش بکنیم و ما هم من حیث یک مهاجر یا پناهنده در یک کشور جدید وجود داریم. اصلا نمیدانیم که دنیای بیرون چگونه هست. حالا نوجوان ما منبع حمایتی عاطفی خود را در خانواده از دست داد، رو میاره به بیرون. ای که به بیرون با کیها مواجه میشه، چه سرنوشتی مثلا او را دنبال میکنه، خیلی اوقات گفتم میتونم صادقانه که خوب نیست. متاسفانه ما هم روز در موردش هم میشنویم که آمار متاسفانه حتی گذشته از موضوعاتی که تاثیرات روح روانی که روی کودکان داره، حتی یکی از عواملی که نوجوانان حتی در سنین کودکی یا جوانی حتی به بعضی از جرایم آغشته میشن، اگر جنبه‌های روانشناختیش وقتی بررسی میشه از لحاظ جرم شناسی برمیخوره به فضای پرتنش خانواده. خیلی تشکر که به این موضوع اشاره کرد. مثلا بالخصوص اگر فوکس پروفشنال بالاش بکنم، کودکی که اعتراض در خانواده وجود داره، خیلی مهم است در خانواده گیره بفهمن. باید کودک به لکنت زبان مواجه میشه، کودک به شبدراری مواجه میشه، اختلالات رفتاری خیلی زیاد کودک نشان میده از خود. و نکته خیلی مهمش که گفتین مثلا عدم اعتماد به نفس هست. و حالا زمانی که کودک در کودکی با این چنین مسائل مواجه میشه از لحاظ روانشناختی، حالا شما تصور بکنین که بزرگ میشه، پس ما از کودک چی توقع می داشته باشیم؟ یعنی چی یک شخصیتی ما به جامعه تقدیم میکنیم؟ خلاصه براتون گفتم میتونم اگر ما تعارضات خود را در خانواده حل نکنیم، مثلا من حیث پدر مادر یا هم دیگر اعضای خانواده، قربانی بزرگی را که اینجا میتیم فرزند ما هست و اعضای خانواده دیگه. به خصوص ای که اگر اضافه بکنم در محیطی که به قول خودت ما به یک کشور جدید میایم، با یک فرهنگ جدید، یک بدون یاد مثلا زبان آشنایی با زبان، محیط کاملا جدید، اگر در خانواده هم ایتنش ها وجود داشته باشه، مطمئنا برای هیچ یک از اعضای خانواده چه بزرگسالان و به خصوص کودکان خوب نخواهد بود. به نظر خودت با این همه مشکلات، چون آلمان کشور مهاجرپذیر هست و جمعیت مهاجرین زیاد هستند و از کشورهای مختلف با مشکلات مختلفی که ما به او اشاره کردیم، چقدر امکانات دسترسی به خدمات مشاوره یا مشاوره روانشناسی و حتی رواندرمانی از دید خودت که در یه حوزه کار میکنی موثر است؟ من خبر دارم که شما در اپسو سالهاست تلاش میکنین به جوامع مختلف در این بخشا کمک کنین. فکر میکنین کافی است؟ شما دقیقاً در اپسو چی کار میکنین؟ آیا این کمک ها واقعا کافی است؟ همه مردم به اونا دسترسی دارن؟ نیازمندان؟ خب چیز نکته جالبی را که اشاره کردین که زمان تعارضات به وجود میآید، ما نیاز داریم که برای فرد سوم مراجعه بکنیم و فرد سوم هم زمانی که یاد میکنیم یک فرد متخصص باید باشه. و حالا در مورد خدماتی که اینجا وجود داره برای افراد در بخش مشاوره روانی اجتماعی، ما دو نوع خدمات رعایت میکنیم. یکی خدمات این پرسن یا هم مثلا حضوری هست. سنتر همچنان داریم که دوستای ما میتونن مثلا اینجا بیان از مشاوره به زبان مادری خود مستفید شوند و بر علاوه از او در مکانهایی که مهاجرین زندگی میکنن اونجا همچنان همکارای ما حضور دارن، در اونجا میتونن مستفید شوند. معمولا به کدام شهرها در آلمان شما فعال هستین و به چه زبانایی؟ اشاره کردی که به زبانهای مختلف. مثلا ما در برلین سنتر داریم و همچنان در ارفورت سنتر داریم، در هامبورگ سنتر داریم و به زبانهایی که میتونم براتون بگم، مثلا چون جامعه ما شما هست، دری و پشتو ما مشاور داریم که امرشان صحبت میکنه و شاید در ذهن بیننده های ما باشه که پس کسایی که در برلین، هامبورگ و ارفورت نیستن پس اونا چی گناه دارن یا هم مثلا اونا چی بکنن. خوشبختانه اخیراً همکارای متخصص ما یک اپلیکیشن را انکشاف دادن به نام سبا اپ که همه عزیزای ما در سراسر آلمان خیلی راحت میتونن فقط با داشتن یک ایمیل وارد سبا اپ شون و خیلی زود میتونن از ما وقت بگیرن به شکل آنلاین. و خوبی دیگه که مثلا این اپ داره
تنها روانشناسی سنتی نیست که یعنی فقط باید فرد با روانشناس صحبت بکنه و همه مسائل روی روانشناس باشه. نه خیر، سلف هلپ همچنان هست که میتونن خودشان همچنان در بهبود حالت روانی خود سهیم باشن و از حق استفاده بکنن. دوستان میتونن از این خدمات ما خیلی راحت استفاده بکنن در سراسر آلمان. خیلی تشکر. حتما سبا اپ به شما لینک میکنیم برای خدمات اضطراری. اگه در این شهرها نیستین یا در شهر شما بقیه مؤسسات یا ارگان‌هایی نیستن که به صورت حضوری برای دریافت کمک‌های روانشناسانه مراجعه کنین، حتما به سبا اپ مراجعه کنین. و تا جایی که من متوجه شدم در قسمت مثلا میشه گفت که کمیونیتی افغانستان و زبان‌های دری و پشتوی خدمات ارائه میشه، اما میفهم که در اپسو شما به سایر زبان‌ها مثل عربی و اوکراینی و روسی اگر و چند زبان دیگر اگر اشتباه نکنم این خدمات ارائه میشه که حتما همکاران ما و شما اطلاع رسانی خواهند کرد. تشکر از شما. ویدیوهای ما را دنبال کنین در بخش‌های مختلف. بعد از این قرار است روی موضوعاتی که روی زندگی اجتماعی و خانوادگی شما تاثیر داره همچون برنامه‌ها و گفتگوهایی داشته باشیم با سایر همکاران. گفتگوی بعدی ما با همکار ما از اپسو اماد دنبال کنین. خدا نگهدار.